السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوال شکیستو پجویا پهلا ندیو که حامله سانسوی کنبوسین چیک که کو روزا دوکچس پو ضرر تان رمضان انو که روزه حکم پو چین و دون دیر گبنا قضا گتو شدوک چسیم و اگر که تو قضا دوک چشی ماشها یم رمضان که تو لبنا مود پو تام سے تانسین و اگر تو شتانسین سو تانسین جگه چیک نیچ ریسی سکیس کو ala urgent tane kan بوستین چیکی کو اگر که تو رمضان روزا که تو دوگنا پولا اورجن چچه یا اورجن کمی اونچه یا پا ضرر که تو یبنا دی اورجن تانه کنی بوستین که روزه حکم پوچین یا که یبنا مثلا قضا و تام سے گتو شدو پر گوشه زیزره یا سوال که چیک جواب تانچه یا بخشی. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. خواتینی که حامله یوتان یا حامله مت سکیس شوا پیتان یوتان دیان مدن نسبت لا مجتهدونی فتوى اختلافیت دیان صورت نیست رچندوک مجتهدونیست مالندوک یک صورت چیک این که دی حامله بسترین یا سکیسیت کن بسترین میسکا داره روزه کتو دگنا تا یاد پیپشولا ضرر یاد یا داره پیپی تومی دی پشولا ضرر چچا یاد کورا جا ضرر چیک دیان مد ضرر پسو چچا یاد نی تا یاد پیپشولا یا پیپی تومی پشولا ضرر چچا یاد روزه دکس بیکا دی صورت به اتفاق دوک مجتهد غامز مالندوک روزه دوک پنامانیان اما جغی مد في ديني ایک مد طعام زجاسی مد واجب سونسین فقیر لتامر وشین چی ازربنا روزه دوک پامانیانس و ضرر پو آلتان پیپشولا یا پامان کوریت پی پی تومی دی پشولا ضرر سون دیان احتیاط واجب مجتهد غامز مالندوک واجب این یرا دیان کوئی کا روزه مدوکس پی مد چیک چیک فرسین صورت دوم چیک دیان یاد این که تو یاد پی پشولا نقصان منمت یا پامان کوریت پی داره سیسکیس پی دی پشولا پی پی تانا روزه دوگنا نقصان منمت چی دی اما اسکا حامله اما یا پی پی تامی اما دی اسکا روزه که تو دوگنا کوری رگولا نقصانیو قرآن کمزور چیگیو قرآن روزه تیخچه مد دی صورت پر باز هم روزه دوک پامانیان ضرر چانا روزه میدوک چه نیچی بچه مودی کفاره چرچه نیامن که تو زرنا دیا اختلافیات دیا حضرت امامنا رهبرنا آیت الله سیستانینا مجتهد لین چیگز مولد جغی مدرره پخسین کوئی که مد چربر وشین اما آقای مکارم شیرازینا آقای خوینا یا مجتهد کجیگز مولندوک احتیاط مستحب این مد چربا واجب من چی ازربنا کورما روزه ما تیقبا کورما روزه نقصانیت بنا مثل عام غتا انسان لا بتا این بونو این سوین چی چی روزه دو پماینس خب روزه دو پماین نه چی بچین روزه واجب من التا قضا دوکچا یا مد جیمه یا چه بنده چنا آقای خوین آقای مکارم نه بعضی مجتهد دیگر از مولندوک مدل چرچو دی کوپل چندت کن بسترین پولا یا پی پی تامیدی بسترین پولا احتیاط مستحبین واجب من چه زربنا ضرر پو کوران آیت بنا اما امام خمینی نا رهبرنا
آیت الله سیستانی دیگر مجتهدون اسمون نه ضرر په چاهه کران سون و چاهه پشول سون تا پی پشول ضرر سون یا کران ضرر سون یا پیپیتا می دورانیا پشول ضرر سون یا کران امو کران ضرر سون صورت نیسکیان تخصین احتیاط واجب نظم سے جاغی مدرره جیمن یونسین چانه دی تفصیل پویود دی که انتز دقت بچه عزیزانو